سلام دوستان مهربان، در این برنامه طرز تهیه فلافل را برایتان نشان خواهم داد. مواد لازم: نخود نیم کیلو، پیاز 1 عدد، مرچ سیاه، نمک، زردچوبه به قدر نیاز، سیر 3 دندانه. نخود را در داخل میکسر انداخته با پیاز و سیر خوب ریزه میکنه. سپس نمک، زردچوبه، مرچ سیاه را علاوه کرده و مخلوط میکنه. و به شکل توپ‌های کوچک آماده کرده در روغن داغ سرخ میکنه. دوستان ارجمند، فلافل خوشمزه ما آماده شد. تا برنامه بعد، خدا نگهدار. منتظر لایک، کامنت و سابسکرایب شما عزیزان هستم.